سلام، این یه ولاگ خیلی تند و سریع از پانسیون عید 1404. بیاین اول از همه از گندکاری من شروع بکنیم که اومدم دستمال کاغذی رو بردارم. نگو وصل بود به داشبورد، کلن همه چی رو خراب کردم و اینجا حقیقتا خیلی این اولین باریه که بعد از ساخته شدن اتاقهای طبقه سوممون، یعنی اتاقهای سری مینیمالمون، من رفتم مجموعه و این اولین بازدید منه که با شما هم به اشتراک گذاشتم. اینجا خانم غلامی رو میبینیم که داره از هانا خانوم ویدیو میگیره برای مامانش. معماری این سبک از اتاقهامون با طبقه دوم خیلی متفاوت تره. اول از همه تفاوتش اینه که اتاقهای خورده کوچیکترن و رنگ خیلی متفاوتی دارن. طبقه دوم اگر یادتون باشه که حالا جلوترم میذارم، رنگای فانتزی تر و شادتری داره، ولی این سری از اتاقا رنگای پاستیلی و مینیمال و روشنی دارن و خیلی برام جالب بود با اینکه اتاقا کوچیکن ولی همشون تقریبا پنجره داشتن و این برای گربه واقعا نعمته. این اتاقامون دیگه اسم ندارن، شماره گذاری شدن. اتاق شماره 1، 2، 3 و به همین ترتیب. این اولین اتاقمونه که فکر کنم از همشون هم کوچیک‌تره که گربه خیلی اجتماعی اونجا اقامت داشتن و کلی با ما همکاری کردن و الانم دارم بازیگوشی میکنن. البته همه اتاق‌ها ظرف خاک و وسایل بازی و طبقات برای بپر رو داره. اینم شماره دومه که گربه‌ش خورده اعصاب نداشت و گوشه‌گیر بود. منم زودی فلنگو بستم. میرسیم به سومین اتاق که یکی از اتاقای مورد علاقه منه، چون یه پنجره واقعا بزرگ داره که یه دونه تاقچم داره که گربه بتونه اونجا قشنگ بیرون رو نگاه بکنه. که اون موقع که من رفتم هانا خانوم اونجا پانسیون بودن که اینجا عروسک نازش هم میبینین که البته هانا خیلی اجتماعی نبود، دوست نداشت کسی بهش دست بزنه و یه خورده میترسید، ولی واقعا گربه نازه. من نمیدونم چرا اون روز که من رفتم همه گربه‌ها نارنجی بودن ولی هر کدوم به سبک خاص خودشون. اگه درست یادم باشه ایشون چنگیز خان هستن که واقعا بد اخلاق بود، واقعا اعصاب نداشت و سابقه پرش روی صورت خانم غلامی هم توی رزومه طلاییش نوشته شده بود. برای همین میبینید که من سریع اومدم بیرون دارم ویدیو رو میگیرم. راستی بهتون بگم چون خیلی اتاق روشنه احتمالاً خیلی قراره من و دمپایی رو توی انعکاس شیشه ببینید، از الان عذرخواهی میکنم. این یکم اتاق بغل اتاق چنگیز بود که اون موقع که من رفتم مرتبش کرده بودم برای مهمون بعدی و خالی بود. اتاق بغلیش یه گربه‌ای که اصلا از من خوشش نمیومد اونجا سکونت داشت. ویدیویی که ازش گرفتم خوب نشد، برای همین من کلا تو ولاگ نمیذارم. اینم اتاق بغل اتاق چنگیزه که من دیزاینش رو خیلی دوست دارم به خاطر اون یه تیکه حالت چوبی که اون گوشه هست و به نظرم خیلی شیکه. ولی شما هم نظرتون راجع به اتاقای ما بگید. ما هم سایت داریم، هم توی یوتیوب، هم توی اینستاگرام. کامنت های شما رو با ذوق و شوق میخونیم. اینم اون یکی اتاق آخره که گفتم بالکن داره که دوتا مهمون بریتیش بلو داشت که جفتشون اصلا حوصله ویدیو گرفتن نداشتن و کلا تو دوربین نیستن. از اونجایی که اصل شماره 1 سایمون کت احترام به حقوق گربه ها هست، من نمیتونم گربه رو مجبور بکنم بیاد جلوی دوربینم. البته شما دلباز بودن تراس این اتاق رو نگاه بکنین، واقعا گربه که چی میخواد از پانسیون. اینم از بیرونش که خیلی اتاق روشن و دلبازه. ایشون هم جزو پانسیون آزاد هستن که من از غذا خوردنشم ویدیو گرفتم. فقط گوش کنید. به نظرم دیگه وقتشه بریم پیش خانم غلامی. بریم پایین. طبقه دوم که قبلا کلی ازش ویدیو عکس دیدیم. ایشون هم خانم غلامی هستن که دارن یه گربه که هنوز حوصله دوست شدن نداره ویدیو میگیرن. یه گربه دیگه خیلی عصبانی هم تو اتاقمون هست که داره به من فیف میکنه. منم که خب نمیخوام اذیتش بکنم، برای همین سری بریم. اتاقای طبقه دوم قبلا هم بهتون معرفی کردیم. اتاقای فصلی هن. بهار، تابستون، پاییز و زمستون. تنها دلیل اسمشون هم خب رنگ بندی اتاق هاست. مثلا این اتاق میبینید زرد خانم غلامی داره از گربه ویدیو میگیره برای مامانش. این اتاق پاییزه. این دوتا بریتیش بلو هم تو اتاق زمستون هستن. جالبه بالا ما دوتا بریتیش بلو داشتیم، خیلی عجیبه. اینم کلا ناهار خانم غلامیه که قبلا بهتون گفتم چرا ناهار نمیخورن. بعد یه خورده سر و صدا بود، من اومدم اتاقای بدروم.
با این کوچولوهای خورده بازی کردم. به خاطر شرط پانسیون من اجازه نداشتم گربه ای رو دست بزنم یا اتاقش رو باز بکنم. برای همین میبینید که من همش بیرونم و شما دارین دمپایی منو میبینید، چون اگر این کار میکردم این خانمی که این توی صحنه میبینید خانم غلامی کله منو میکند. الان داره میگه ساکت شو، دارم برای مامانش ویدیو میگیرم. این گربه هم یکی از گربه های عصبانی مجموعه است. چون خانم غلامی خیلی سرشون شلوغ بود و بعد ویدیو میگرفتن و به غذا و حالات گربه نظارت میکردم، من تنها اومدم پانسیون سگ ها. فقط قبلش بهتون بگم صدای دیوایستون رو خورده بیارین پایین، چون پانسیون سگ ها مثل گربه ها انقدر آروم و یواش نیست. این شما و این پانسیون سگ سایمون کت. رنگ بندیش مثل اتاق بالایی هست. این اتاق هم فصلی هم بهار، تابستون، ریز و زمستون. چیزی که برای من توی پانسیون سایمون خیلی مورد توجه اینه که همه جا نور طبیعی آفتاب هست. اینم اتاق سگ و گربه است برای صاحبایی که هم گربه دارن هم سگ. اتاق فصلی ها بود بهتون نشون دادم، یه خورده با من اوکی بودن، آروم بودن، ولی این طرف واقعا دوست هم نداشتم. مثلا این داداش کوچیکه میخواست واقعا منو بکشه. اینم 3 تا داداش دیگه بودن که واقعا از لحاظ اجتماعی با هم متفاوت نیستن. این اومد جلو یکم منو نگاه کرد ولی اون یکی رفت سر قایم شد. اینم یه بچه پودل بود که خیلی با من حال کرد، پرید بالا، دست زد، حتی بهش گفتم بچرخید. نگاه کنین. ولی همیشه اینجوری پیش نمیره دیگه. مثلا این 2 تا داشتن منو می‌کشتن. این بود از ولاگ هول هولی عید 404. میدونم که کلی نقص داشت و دلیلش این بود که خانم غلامی خیلی سرشون شلوغ بود و من نداشتمشون که بتونم باشون صحبت بکنم، ولی سر فرصت دوباره همه این اتاقا رو با حضور ایشون قرار معرفی بکنیم. خیلی خوشحال میشیم که نظراتتون رو بشنویم و حتما سوالاتتون رو بپرسیم که توی ولاگ بعدی بتونیم به همشون جواب بدیم. سال نوتونم مبارک باشه.